عدلی کشید را پارم بچمه بچمه. این ناله بیبی سفرعلی حسن مرزبان است که روز 14 سپتامبر در مرز با قرقیزستان کشته شد. مرگ سفرعلی منزل پدری او را ماتمخانه کرده است. سفرعلی فرزند کلانی خاندان حسن دولتوف بوده است. او بچه سلداتی به هنر مومه، او بچه کمون در دستت هنر نکدی بپرونیه، او بچه گپروندن توقی در زیر خوکیه، او بچه می یمو پزیدگاه بچه ما می اومد به خدایه. سفرعلی حسن را که 23 سال عمر دید از 5 سالگی پس از جدا شدن پدر و مادرش همین بیبیش کلان کرده است. وی سال گذشته دانشگاه بختر را ختم کرد و به خدمت حربی رفت. بیبی سفرعلی میگوید 3 روز پیش با نبیرش تلفنی گپ زده بود. سفرعلی به بیبیش گفته است که 2 هفته پس برمیگردد و در فکر عروسی می شود. حالا خانواده‌اش میگویند که شاه پسر آنها این آرزو را به خاک برد. این 5 سال شده انستیتوت قرآن را خوند بود کرد. همینجا اومد، همینجا یک همه ایستاد، بعد همینجا پوزکش دادم بودمش. از مرگ سفرعلی حسن اولین شده پدر خبر یافته است. شامگاه 14 سپتامبر به او خبر دادند که فرزندش در مرز کشته شده است. آن هم زمانی که می بایست به زودی برمیگشت. یک دعوت من باز کردم کم شده است خدمتی شلوان. تیر از طرف راست به بدن سفرعلی رسیده از پشت برآمده است. معلوم نیست چرا سرباز جوشن یا برنجلیت نداشته است. درگیری مرزی روز 14 سپتامبر در بین مرز تاجیکستان و قرقیزستان رخ داده. در آن 2 مرزبان تاجیک سفرعلی حسن و اصلان منیقلو کشته 11 نفر دیگر مجروح شده اند.